من خطابیه‌ای رو نامه‌ای رو آماده کردم که در ضمیمش گزارش بخشی از آسیب شناسی نظام مهندسی از زبان ذی‌نفعان عمده اون که انجمن صنعت ساختمان، همه دیولپرها، سازنده های در حقیقت ساختمان. این گزارش شماره 1 من سعی میکنم در هر جلسه این گزارش تکمیل بشه، فکر کنم تا 5-6 شماره بره. اجازه بدید این نامه 1 صفحه‌ای رو من قرائت بکنم، 4-5 دقیقه راجع به کلیات ضمیمه این نامه من خدمتتون باشم. جناب آقای دکتر حیدری، رئیس محترم مرکز تحقیقات راه، مسکن و شهرسازی، موضوع گزارش شماره 1 آسیب شناسی و راهکارهای پیشنهادی برای تدوین و بازنگری قانون نظام مهندسی و کنترل ساختمان کشور. با سلام، بسیار خوشوقت هستم که پس از پیگیری‌های طولانی و مستمر انجمن صنعت ساختمان که در نهایت به التجا مقام عالی وزارت راه، مسکن و شهرسازی جناب آقای مهندس بذرپاش و معاونت محترم حقوقی امور مجلس و استانهای وزارت جناب آقای دکتر یزدانی انجامید، به حول قوه الهی و به موجب حکم شماره 259 مورخ 16/2403 دستور ضروری در خصوص تدوین و بازنگری قانون نظام مهندسی و کنترل ساختمان مصوب 1375 ابلاغ کردید تا با انتصاب جناب عالی به سمت دبیر برای تشکیل کمیته متشکل از سایر ذی‌نفعان و ذی‌مدخلان قانون و دعوت از ایشان برای حضور در جلسات مستمر و هفتگی نیل به این مهم در اسرع وقت حاصل گردد. از آنجا که طی نامه شماره 859 مورخ 16/4403 از اعضای محترم کمیته برای تشکیل اولین جلسه آن در تاریخ امروز 8/5/1403 دعوت فرموده اید، لازم دیدم از طرف خود و جمع کثیر سازندگان حرفه‌مند و تراز اول گرد آمده زیر سقف انجمن صنعت ساختمان و به عنوان دغدغه‌مندان اصلی و به حق قانون نظام مهندسی و کنترل ساختمان جاری در کشور به پیوست گزارش اولیه آسیب شناسی قانون حاضر و البته راهکارهای پیشنهادی برای تدوین و بازنگری آن را برای تشخیص ذهن جناب عالی و سایر مدعوین محترم تقدیم نموده تا با امعان نظر به آن و التفات به حضور پررنگ و محوری این انجمن برای تدوین و بازنگری قانون این بار بتوانیم قانونی فراگیر، مؤثر، شفاف و در خور شأن و منزلت مهندسی کشور و صنعت ساختمان آن تهیه نماییم. لازم به ذکر است اشکالاتی که رفع آنها در تدوین و بازنگری قانون را ضروری تشخیص می‌دهیم و راهکارهای پیشنهادی برای نیل به این منظور فهرست بزرگی را تشکیل می‌دهد که عمدتاً شامل 2 دسته، یکی اشکالات کلان و دیگری اشکالات موردی بوده که به دلیل وقت اندک امکان تدوین کامل گزارش پیوست برای بیان رؤوس همه آنها و ارائه در اولین جلسه کمیته فراهم نبوده. لذا در این گزارش تا جایی که فرصت اجازه داده است مواردی را طرح و بقیه را به فرصت‌های آینده موکول می‌نماییم. دست آخر آن که به خوبی می‌دانیم به دلیل عدم پشتوانه پژوهشی و تحقیقاتی در مطالعات آسیب شناسی و تطبیقی قبلی برای بروز رسانی قانون، تلاش‌های دولت و مجلس شورای اسلامی در این زمینه عقیم و بلا اثر مانده است. لیکن انجمن صنعت ساختمان از یک سو با دسترسی آزاد و نامحدود به تمام منابع فنی، علمی، تجربی و انسانی برای مطالعات پژوهی و از سوی دیگر به دلیل نقش و مسئولیت خود در چرخه ساخت و ساز کشور و تأثیرپذیری مستقیم فعالیت حرفه‌ای خود از قانون نظام مهندسی و کنترل ساختمان درخواست مؤکد دارد تا با به کار گماردن متخصصین و خبرگان فنی و حقوقی و علمی کشور انجام تمامی مطالعات پژوهشی و نیز تدوین قانون جدید را به کمک همه شما رأساً به عهده گیرد. امضا پژمان جزئی، رئیس انجمن صنعت ساختمان.
من عرضم خدمت شما اینه که در این گزارشی که حالا سر فرصت مطالعه بفرمایید، دو مورد کلی ما داریم. همونطور که عرض کردم در نامه، اشکالات کلی و اشکالات موردیه. از همه مهمتر، قبل از اینکه من وارد اشکال کلی بشم، نگاه مجرمانه به سازندگان رو ما درست نمیبینیم. عدم خلاف، شاید اسمش عدم انطباق باشه بهتر باشه. اونجا میریم دنبال دستگیری خلافکار، اینجا میایم دنبال تضمین کیفیت ها و اصلاح. این رویکرد اصلی ترین رویکردیه که من به عنوان نماینده بخش عظیمی از صنعت ساختمان از جانب تمامی ذی‌نفعان و ذی‌مدخلان من خدمت شما عرض می‌کنم. اشکالات کلی، همونطور که آقای مهندس محسن بهرام غفاری فرمودند، در همامیختگی نظام مهندسی با کنترل ساختمانه. نظام مهندسی همونطور که فرمودن یک سازمان تنظیمگر و رگولاتوری برای تنظیمات افراد، قوانین. عرضم به خدمت شما که مهندسین نظام مهندسی، کنترل ساختمان در حقیقت پایبندی به اون چکلیست های کنترلیه که میتواند، در حقیقت اصلا بحث حکومتی است. ما اومدیم نظام مهندسی رو در حقیقت اعتباری بنگاهی بهش دادیم برای ارائه خدمات مهندسی با نگاه حاکمیتی که این از هر حیث بهش بررسی کنید متوجه میشیم همگی که این درست نیست. مصادیق زیادی هم داره، اختیارات لایزال به نازل، امضاهای طلایی که خیلی از اینا از لحاظ حقوقی ما بخوایم راجبش بحث کنیم و ما کارشناسی حقوقی در این زمینه کردیم، نافع حق مالکیت است که منتظر این امضای طلایی است که در حقیقت کار حاکمیت رو داره انجام میده. بحث دوم، نبود نظام مسئولیت ساختمان. ما معتقدیم که توسعه‌گر و دیولپر، همانطور که در تمام دنیا حتما آقای مهندس بهرام غفاری بررسی کردن، به شناخت و احراز صلاحیت دیولپرها رسیدن. در همه جای دنیا دیولپرها شناخته شدن، دیولپرها توسعه‌گرها، حالا شاید مترادف فارسی بهتری براش آقای حداد عادل پیدا کنند، حالا من میذارم توسعه‌گر به دلیل گارانتی که میتواند بدهد، توسعه‌گر به دلیل بیمه تضمین کیفیتی که میتواند بدهد، توسعه‌گر به دلیل خود کنترلی که میتواند بکند. به چه دلیل؟ به دلیلی که خود کنترلی و حفظ استانداردها نشان از اعتبار اون شرکت داره. اگر یه همچین اتفاق نیفته، اون شرکت دیگه از حیز انتفاع یا در حقیقت از ارزش اعتباری در حقیقت میاد پایین. ما یک سقفی اگر بریزه، در خدای نکرده در کل مملکت ایران یک سقفی بریزه، با نازل ما میخوام چه بکنیم؟ جز 1 ماه، 2 ماه، 5 ماه، 6 ماه، 1 سال، 2 سال، حتی رئیس نظام مهندسی که آقای آنچه اینجا تشریف دارد خودشون ناظر یک ساختمون باشن، یه ساختمون بریزه، ایشون ببخشید آقای مهندس هیچ کاری نمیتونن بکنن جز عرضم به خدمت شما که از بین رفتن مدت محدودی پروانه اشتغالشون یا چیزهای خیلی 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 سطح پایین، در صورتی که یک دیولپر تاوان این داستان رو میتواند بدهد. موقعی که یک سقف ریخته میشه، دیولپر دست میکنه تو جیبش، تاوان اون سقف رو میده. این بزرگترین نکته‌ایه که ما باید دیولپر و توسعه‌گر رو در مملکتمون مثل تمام ممالک بشناسیم که مردم خیالشون راحت باشه. آقای دکتر حیدری، مردم به یک شرکت معتبر بیشتر اعتماد دارند تا یک شخص ناظر یا یک شرکت نظارت که شما تحقیق کنید ممکنه برسین به این حد که اصلا مدیر عامل اون شرکت ممکنه دیپلم نداشته یا تهیه کننده اون شرکت یا صاحب اون شرکت ممکنه دیپلم هم نداشته باشه. با گذاشتن مهندسین مختلف در اونجا و خریدن این مدارک و استفاده کردن از این مدارک و کوپن فروشی و برگ فروشی در سطح کشور، در حقیقت این نظارت داره انجام میشه. من خودم یکی از قدیمی ترین اعضای نظام مهندسی هم عرض کردم. من دوره‌ای که خدمت آقای بهرام غفاری من
تلمذ میکردم شاید 27 سال از اون روزها گذشته در نظام مهندسی. اون زمان خیابان پردیس بود سمت میدون فنک بود، سالها بعد منتقل شد به من. دلم خیلی پره، من دلم پر نیست، ذی‌نفعان صنعت ساختمان دلشون پره. امروز من نماینده جمع کثیری از سازندگان هستم. این موارد کلی در ارتباط با نظام مهندسی البته بخشی از موارد کلی که انشالله در مراحل مختلف من خدمت شما خواهم بود. اشکالات موردی که بهش مطرح هست، ایراد در احراز صلاحیت طراحه. من به عنوان یک شرکت دیولپر، من نوعی به عنوان یک شرکت توسعه‌گر که بهترین مهندسین مشاور ایران و در بعضی از پروژه ها همکنون بهترین مهندسین مشاور دنیا رو پروژه های بنده دارن کار میکنن، من باید برم برگه بخرم از کسی که یک امتحانه بسیار ساده. من به عنوان مهندس، آقای من رتبه 208 کنکور بودم. من نه آهن فروش بودم ساختمون ساز شدم، نه لوله فروش بودم انجمن صنعت ساختمان را به من سپردن. من در دانشگاه صنعتی امیرکبیر تحصیل کردم، 33 سال در این مملکت سابقه ساخت و ساز دارم. آقای دکتر میرقاد، من اسم میبرم از این افراد که آیین‌نامه ایران رو نوشتن، که طرحی برای ما انجام میدن. آقای پروفسور مسلم که در دانشگاه برکلی نشسته، اونجا در پیر سنتر انجمن زلزله شناسی چک میکنه کار آقای میرقادری رو برای ما در یک پروژه استان مازندران. این مثلا فرض این پرونده رو من باید بدم یه مهندسی که رفته یه امتحانی داده که اون امتحان رو من، شما صورت مسئله این امتحانات رو ببینید متوجه عرض بنده میشید. ممکنه عرضم به خدمت شما که تایید بکنه یه امضای طلایی دیگه، یا تایید نکنه. و جالب اینجاست ما آمدیم آن مهندس رو احراز صلاحیت کردیم که امضا کنه، بعد دوباره گفتیم بیاد سازمان نگاه کنیم. من نمیدونم آیا واقعا این نقشا در سازمان آقای مهندس آنچه نگاه میشه، کی نگاه میکنه؟ کی میخواد کار آقای دکتر میرقادری رو چک کنه؟ کی میخواد کار پروفسور مسلم؟ من این اسامی رو میبرم فقط چند تا از کارهای ساخت و ساز شهری رو عرض میکنم خدمت شما. من تمام اینا رو راهکارشو گفتم. اجازه بدین. اوکی. با یه قیچی آقای مهندس، آقای دکتر، با یه قیچی میشود یه قانونی گذاشت که یه پارچه رو در سراسر کشور برید. من سقف استاندارد رو میبینم، ممکنه شما کف استاندارد رو ببینی. ما نباید دیولپرها و من نماینده سازندگان و سرمایه گذاران و کارآفرینان صنعت ساختمان کشور هستم. من به عنوان قانون به من اجازه داده، گذشت اون دورانی که درها بسته میشد، قانون تصویب میشد، ابلاغ میشد طبق قانون بهبود مستمر کسب و کار درها باید باز بشود. بنده آقای مهندس ذی‌نفعان باید بیام نظر بدن. شما نمیتوانی راجع به دندون درد قانون بدیم که کسی که دندونش درد نکنه اینجا نباشه. ما نمیتونیم این کارو بکنیم. من با هیجان صحبت میکنم چون سالهای سال ما درگیر این قضیه و من نماینده بخش بزرگی هستم. راهکار اون قسمت هم هست آقای دکتر. ما عرض به خدمت شما فرایند اشتباه نظارت، ما ارجاع کار نظام مهندسی میده به مهندس، ناظر میره گزارشش به شهرداری میده، پولشو مالک میده. کارفرمای ناظر کیست؟ اصلا کجا نظام مهندسی استیضاح میشه، ازش سوال میشه. پس فرایند اشتباه نظارت موضوع بزرگیه که ما باید بریم به سمت، مثل تمام کشورهای دنیا، به سمت سلف کنترل ها. به سمت سلف کنترل ها. شما در نظام پزشکی یک سری دکتر تایید میکنید، یک سری قوانین جراحی میذارید. آیا بالا سر آقای دکتری که داره قلب بنده رو عمل میکنه یه دکتری از نظام پزشکی وایساده آقا این رگ رو ول کن برو سراغ اون رگ؟ خیر، اون شخص جوابگو اون مریضه، در قانون آمده. ما باید یه ذره روشن به این موضوعات نگاه کنیم. ما باید یه تجربه دنیا رو داشته باشیم در این ارتباط. ما شدیم علامه در هر چی تایید میکنیم اوکی از آقا کجا رو بزنه. ما باید، الان من خیلی خوشم اومد این گزارش رو برای بار اول دیدم که آقای مهندس
به این نکات کشورهای مختلف اشاره کردن و آقایون از آنچه اشاره میکنن که شاید مقیاس ملفارق باشه، قیاس نخیر. ما چرا باید همیشه با پایینتر از خودمون مقایسه بشیم؟ بذارید ما با کشورهای پیشرفته مقایسه بشیم. به چه دلیل؟ ما خیلی صلاحیتمون بالاتر از کشورهای پیشرفته تر بیشتره. تمام اون کشورهای پیشرفته که دارن حساب کتاب میکنن، پروژه های ما رو محاسبه میکنن، بسیارشون ایرانی هستن. ما با همین کارا گذاشتیم مهاجرت کنن، پر بزنن اون و برن در بهترین شرکت ها. الان نماینده پیر سنتر امریکا که در دانشگاه برکلی یک ایرانی، آقای دکتر اسلامی، حتما میشناسینش. اینا هم بچهای خودمان. ما توان داریم، ما کافی اعتماد کنیم، اعتقاد داشته باشیم به سازندگی، به شرکت های معتبر در زمینه ساخت و ساز و نیایم به صورت شرط. و تمام این مهندسین 600,000 نفری که اعضای نظام مهندسی که بندم خودم یکی از اون اعضا هستم، 600,000 نفر بیان استخدام این شرکت ها بشن. برای چی؟ برگه بفروشن به این شرکت ها. موقعی که شرکت ها رو ما از صلاحیت درست، احراز صلاحیت درست بکنیم، شرکت هایی میشن که مطمئن باشید این 600,000 نفر 2 میلیون نفر هم باشن باز جای کار هست. ما چرا در اتاق خودمون نشستیم داریم برگه میفروشیم، کوپن میفروشیم زیر باد کولر؟ خیر. بنده 33 سال عمرم در بیابون ها بودم، پل ساختم، راه ساختم تو این مملکت، بالغ بر 1,200,000 متر مربع ساختم. همه ناظرها بیان پای کار، بیان بسازن، قرار نیست برگه بفروشن. من اینو دارم میگم موقعی که این کارو بکنین شما مشکل اشتغال رو حل کردین. شما 600,000 نفر رو آقای دکتر قول میدم به شما ضرب در 2 بکنید، ضرب در 3 بکنید، 2 میلیون نفر میرن مشغول به کار میشن. ما امروز آقای دکتر، من شرکتی که بنده مسئولش هستم 2500 نفر پرسنل داره، 300 تا مهندس من دارم. امروز من مشکل تامین نیروی انسانی دارم. خیلی از این ناظرایی که کوپن میفروشن، برگه میفروشن، میتوانن استخدام شن، پول درست بخورن. جسارت نمی‌کنم به کسی، یا کسی پول بد نمیخوره. میخوام بگم راهشو باید تنظیم کرد که هم کار بکنن، هم ناظر درست حسابیون بالا باشن و خودشون سلف کنترل شرکت خودشون باشن. قطعا این شرکت ها اعتبارشون خیلی مهمتر از اون یک ناظر یا یک شرکت ناظری که میاد اونجا امضا میده که هیچ هم تاوان پرداخت نمیکنه. فقط ممکن همشون رو ببخشید 17 تا شرکت دارن، مافیای فساد نظام مهندسی، هر کدومشون 10 تا 20 تا 30 تا شرکت دارن. اینو بستن بعدیو باز میکنن، اونو بستن اون یکیو باز میکنن. این نشد. من نمیتونم شرکتمو جمع کنم برم یه شرکت دیگه. به عرضم میرسیم من عضو انجمن صنعت ساختمان یا آقای مهندس انبوسازان ماهای عمری کار کردیم، رسیدیم یا شدیم انبوساز مثل ایشون، یا شدیم ساختمونساز، سرمایه‌گذار ساختمان. خیلی اعتبار داره این شرکت ها. نمیایم ببندیمش بریم سر بعدی. اینم نکته‌ای که من باید خدمت شما. بحث مجری، به چه دلیل شرکت با 20 سال سابقه، 10 سال سابقه، 30 سال سابقه بره برگه مجری، نامه مجری بگیره؟ خب چه اصلا ممکنه رئیس کارگاه من نخواد بره زیر نظام مهندسی، از این داستان ها و این قوانین و اینو خوشش نیاد نره؟ من این ساختمونی که من میسازم صلاحیت نداره ایشون بسازه؟ یعنی ساختمونی که ساخته میشه با یک مهندس عالی رتبه فارغ التحصیل دانشگاه ایران و که نمونهش خیلی زیاد هست، من باید برم مجری بخرم آقا کیلو چنده، گرمی چنده، متری چنده، به من بده من بذارم اینجا؟ اینا رو من میگم بر بچینیم که حرفه‌ای ها وایسن. آقای دکتر زیر این سقفا ما و زن و بچه‌مون، مادر پدرامون، اقواممون میرن. این برگه پشت در بسته زیر کولر امضا میشه، صادر میشه. جلوی این قضایا رو بگیریم. آخرین چیزی که من بگم دیگه زیاد وقت شما رو نمیگیرم، اشکالات وارد به مقررات ملی ساختمان افراط درونشه. من مصداق میذارم، یه مصداق این رو عرض میکنم. در مقررات ملی ساختمان نگاه آکادمیک شده. بابا ما اصلا استاد دانشگاه 30% این قوانین رو باید تعریف کنه. من زینف باید بیان، آقای مهندس باید بیان، شما کارشناسان باید بیان مشخص کنیم قوانین رو از دید فوق‌العاده آکادمیک نگاه نکنیم. در یک پروژه مربوط به خود شخص بنده، عرضم به خدمت شما که در استان مازندران یک پروژه 40 طبقه، یک پروژه بزرگ
مقررات ملی ساختمان میگه 42 گمانه بزنیم برای پیوژئو تکنیک طبق مبحث هفتم. نظام مهندسی مازندران 42 گمانه رو میگه 21 کافیه. مثال دارم میزنم رو تحقیق کنید. طراح بین‌المللی من که تمام ساختمان‌های بیشتر ساختمان‌های سان فرانسیسکو رو چک میکنه 14 تا کافیه. این پول اینو کی میده؟ ثروت ملی رو به چه دلیل من بریزم تو خاک؟ ثروت ملیه. من که از این مملکت برم ساختمون 300,000 متر مربعیمو نمیکنم ببرم که. ببینید پس با یه نگاه جامع ما مقررات ملی ساختمان رو نگاه کنیم. بحث آکادمیک، من خودم تحصیل کرده دانشگاه این مملکتم، بحث دانشگاه یک وزنی داره در این تعیین مقررات، در این تدوین ضوابط. به کارگیری متخصصین و متبحرین و ذی‌نفعان این داستان یه شاخه دیگه است. من هیچ کس رو نمیخوام حذف کنم. من میگم همگی با هم، امروزم که خوشبختانه این در باز شد، ذی‌نفعان وارد این قضیه شدن، همه با هم کمک کنیم قانونی درست کنیم که همه برد باشه. ما میخوایم اون شخص آخر سر منافع ما به مردم باید برسه. طرف خیالش راحت باشه که شرکت X که اعلام صلاحیتش، احراز صلاحیتش پسر خاله دختر عموی من نیست، به روش کاملا حرفه‌ای تشخیص صلاحیت داده شده، میاد گارانتی میکنه اون ساختمان رو. نه ناظری که اگر بگید شما نمیدونم فرض کن 2000 از حق و زحمش کم میشه میاد تجمع میکنه در مقابل نظام مهندسی. یک شرکت بسیار بزرگ میاد گارانتی اون سقف ریخته رو انجام میده. نمونهشو در سالهای گذشته ما دیدیم. و اشکالات ساختاری تشکیلات نظام مهندسی، هیئت مدیره بازرس رو انتخاب میکنه. ما اگر ندیدیم گندم، دیدیم دست مردم. یه شرکت داشتیم توی 30 سال، هزاران شرکت رو دیدیم. ناظری که بازرسی که باید بیاد هیئت مدیره رو کنترل کنه، هیئت مدیره میاد انتخابش میکنه. گردش مالی، حق عضویت، من تموم شد، من چند ثانیه دیگه تموم میشه. داستان حق عضویت مشروعه. بله، حق عضویت باید یه حق بدی، پولی بدی، عضو اونجا بشو. این درصد 5% و 10% و پول ها و نمیدونم این داستان، این قضایا رو من نمیفهمم. اگر به عنوان یه مهندس 30 خورده ساله من نمیفهمم. اگر دوستان میفهمن بگن این داستان مالی توضیح بدن این قضیه چیه. و سلام، مخلص شما هستم.